طبق روال هر روز که از سر کار میومدیم و قهوه میخوردیم، دیروز هم اومدیم قهوه درست کنیم که من آنلاین سر کلاس بودم، یعنی داشتم با لپتاپ کار میکردم. اینم که همیشه توی برقه. آرمین اومد دکمه رو بزنه که قهوه رو درست کنه، یهو فیوز پرید و برقا رفت. اصلا ما نفهمیدیم اصلا دلیلش چی بود و اینا. بعد که اومدیم یک کم که گذشت روشن کنیم دستگاه رو، دیگه دیدیم دستگاه روشن نمیشه، فقط هم یه دونه چراغ قرمزش روشن میشه. الان اینجا بهتون نشون میدم. الان زدم برق، فقط این چراغ روشن میشه که اصلا هیچ کاری نمیکنه، هیچ عکس العملی نشون نمیده. بعد دیگه چیکار کردیم؟ ما جعبه‌ش رو انداخته بودیم دور، ولی اون تیکه قسمت گارانتیشو نگه داشته بودیم. ولی خب ما چون از آمازون خریده بودیم میدونستیم که گارانتی داره. بعد امروز آرمین به آمازون پیام زد که اینطوری شده و اینا. گفتش که شما به شرکت فیلیپس زنگ بزنید که بیان چک کنن و ببینن، یا بهتون یه دونه نو میدن یا تعمیرش میکنن. دیگه من آرمین شماره رو داد، من زنگ زدم به شرکت فیلیپس سرویسکار منطقه ما رو داد، من بهش زنگ زدم. گفتش که دستگاه رو ما نمیایم بگیریم، شما خودتون باید بیان که بیارینش. یعنی گفتم چرا؟ گفت دستگاه ECTG، یعنی اون چیزای داغ کننده مثلا مثلا چای ساز، اینا رو ما نمیایم بگیریم و اینا. در واقع دادم که همکارم چون ترکیش خب خیلی بهتره، اون بهم کمک کرد و حرف زدیم. حالا میخوام که دستگاه رو ببرم، نزدیک خونمونم هست، حالا اتفاقا ببرم ببینم چی میشه. راستش خیلی ناراحت شدم از این اتفاق، ولی خب بالاخره پیش میاد. حالا ببینم چی میشه، چه اتفاقی میفته. شما رو در جریان میذارم. راجع به گارانتی، من تا الان شده که مثلا دستگاهم گارانتی داشته، عوض کردیم، نو بهمون دادن، مشکلی نداشته تا الان. ولی خب ببینیم که شرکت فیلیپس چجوری قراره با همون یعنی چیز کنه، برامون حلش کنه. حالا پس ویدیو رو دنبال کنید تا شما رو در جریان. من الان بردم تحویل دادم، دیگه اطلاعاتمو ثبت کرد، دیگه گفت 20 روز کاری زمان میبره واسه تعمیرش. حالا هر چی که بشه برام SMS میاد، کدامم بهم داد و همین دیگه. حالا صبر کنیم ببینیم چی میشه، شما رو هم در جریان میذارم. مرسی که تا اینجای ویدیو با من بودید. الان که دارم این ویدیو رو میگیرم حدوداً 40 روز از اول ویدیو داره میگذره که دستگاه رو بردم و تحویل گارانتی دادم. بعد از اینکه تحویل گارانتی دادم حدوداً 20 روز 22 روز بعد دیدم خبری نشد، رفتم اونجا پیگیری کردم، گفتن که قطعاش رو سفارش دادیم، یه چند روز آینده بهت خبر میدیم که بیای بگیر. بعد دیگه چند روز بعدش به من پیام دادن که بیا دستگاه رو بگیر. من رفتم دستگاه که میخواستم بگیرم، گفتش که این تست کرد اونجا کار میکرد، گفت این دستگاه خیلی کثیفه و اینکه واسه اینکه تمیز بشه بهتر کار کنه شما باید 1000 ریال پرداخت کنید تا ما تمیزش کنیم. منم زیر بار نرفتم، به خاطر اینکه تمیزکاریش طبق همون چیزی که تو خود ویدیوهای فیلیپس هست توی یوتیوب، همون کاری بود که ما همیشه داشتیم انجام میدادیم، چیز دیگه ای نداشت. ما اینجاشو وا کرده بودیم قبلا، از اون ور تمیزش کرده بود، اصلا چیز دیگه ای نداره. حالا کسایی که باز کردن توشو دیدن میدونن چطوری، یا ویدیوهای قبلی ما رو دیدن. من قبول نکردم، گفتم وقتی دستگاه کار میکنه چرا خب مثلا باید بدم تمیز کاری، خودم اون کار دارم انجام میدم. گفتش نه ما یه مدل خاصی تمیز میکنیم و قبول نکردم. بعدش گفتم که خب باشه من بعداً میتونم بیارم که تمیزش کنم. گفتش که آره مشکلی نداره، فقط اون موقع گرونتر میشه، ممکنه بشه 1500 ریال. گفتم باشه مشکلی نداره. ما دستگاه رو آوردیم خونه، ازش قهوه گرفتیم. خب یه ذره عجیب غریب کار میکرد، خیلی زیاد کف میداد، غیر عادی کف میداد. گفتیم حالا شاید مثلا عوض کرده و خب طبیعیه، کم باید بگذره. بعد دقیقاً فرداش دوباره اومدم روشن کنم، تست کنم که روشن نشد. دقیقاً
این 3 تا چراغ قرمز پشت هم روشن شد. بردم دوباره دادم تحویل گارانتی، گفتم که اینطوریه. خودش زد تو برق، دید که اصلا اونجا حتی 3 تا چراغ هم روشن نمیشد، دوباره کار نمیکرد. دوباره برای من پروفایل باز کرد، به من کد جدید داد که دوباره مثلا بره توی سرویس. خب این کار رو انجام دادم. دوباره یه هفته اینا گذشت، دیدم خبری نشد. رفتم اونجا، دیدم خود آقایی که تعمیرکاره نشسته پشت میز. گفتش که اینجا چی کار میکنی؟ گفتم که خب من دستگاه اینجاست. گفت من که بهت تحویل دادم، یعنی حتی اصلا خبر نداشت که دوباره دستگاه رو آوردم. گفتم من دستگاه رو آوردم، دستگاه 24 ساعت هم نمونده کار نکرده، ارور داده، من آوردمش. رفت توی اتاق همون چیزشون که کارا رو میکنن، یه 5 دقیقه 6 دقیقه برگشت گفت نه دستگاه کار میکنه. گفتم چطوری که کار میکنه؟ بعد آورد گفت میارم بهت نشونم. آورد تست کرد، روشن کرد، کار داشت میاد. بعد بهش گفتم که نمیشه که اینجا کار کنه من میبرم خونه کار نکنه. خب یه مشکلی داره که این اتفاق براش میفته. بعد دید من هی دارم اصرار میکنم، پشت دستگاه رو باز کرد. یه دونه سیم بود، یه سیم زرد که مثلا برقو میرسونه به بقیه سنسورها که دستور میده کار کنه. گفت ببین این هر وقت در میاد باعث میشه که این کار نکنه. یعنی سیمو در آورد، زد به برق، ارور 3 تای قرمز رو داد. بعد سیمو زد داخل، برق زد، دوباره کار کرد. گفتم که خب یعنی چی؟ این سیم که نباید در بیاد، من که در نمیارم این سیمو. خب آخرش که چی؟ مثلا این راه حلش چیه؟ گفتم اگه دوباره اینطوری شد، با خنده و اینا گفت دوباره بیار دیگه. گفتم نمیشه که اینطوری. ما دستگاه رو آوردیم خونه. دستگاه تقریبا 4 یا 5 روز برای ما کار کرد، دوباره همون جوری شد. یعنی ما متوجه شدیم که این دستگاه یه مشکلی داره. حالا یا چون به من گفت ما 3 تا قطعه اینو عوض کردیم، یا اون 3 تا قطعه رو عوض نکرده دروغ میگه، یا مشکلش رو نفهمیده، که به نظر من قطعه رو عوض نکرده. بعد زنگ زدم به خود فیلیپس، براش توضیح دادم. گفته شما باید با سرویس صحبت کنید. گفتم سرویس کار منو درست انجام نمیده. بعد دوباره زنگ زدم با های فیلیپس، صحبت کردم، شکایت کردم و اینا. بعد آرمین اومد دستگاه رو باز کرد، قبل مثل بالاشو و پشتش، مثل سریای قبل. بالاشو که باز کرد ما متوجه شدیم، چون ما خیلی ویدیو نگاه کردیم به زبونهای مختلف، کشورهای مختلف. اولا که متوجه شدیم این دستگاه خیلی زیاد باگی داره، یعنی خیلی خیلی شکایت داره. این مشکل رو خیلی یاد دارن. بعد این که فهمیدیم که اون پیچی که موتور ما رو به دستگاه وصل میکنه از اول نداشته. چرا؟ چون من همیشه وقتی این دستگاه رو میخواستیم هر کاری کنیم من ویدیو میگرفتم، ویدیوم همه هست تو یوتیوب. فهمیدیم که اصلا از اول توی کارخونه یه دونه از پیچاش نبوده، این که اصلا هیچ. از ویدیوهای بقیه فهمیدیم که دستگاه ما اون پیچو نداره. بعد پشتش رو باز کرد، یکم حالا تمیزکاری کرد، چون تمیزکاری نداشت که ما همه رو انجام داده بودیم، فقط 4 تا دونه قهوه گرفته بودیم. تمیزکاری کرد. بعد همینجور گذشت. دوباره 1-2 ساعت بعد دکمه رو که زدیم، قهوه ساز شروع کرد به کار کردن. ما گفتیم حتما، ما چون خودمون دوباره یه پیچ آوردیم، گفتیم بذار این پیچ رو سفت کنیم شاید کار کنه. بعد گفتیم شاید مثلا رو موتور فشار بوده ارور میداده، چون وقتی ارور میده یعنی دستگاه دستور نمیرسه بهش که مثلا موتورش کار کنه، آسیابش کار کنه. بعد گفتیم خب حالا حتما مشکلش اون بوده دیگه. بعد دیگه پیچو صفر کردیم و اینا تست کردیم، قهوه داد و که استفاده کردیم. فرداش هم داد. دوباره یه روز بعدش دوباره دیدیم که دوباره همون منوال شد. بعد دوباره هی تحقیق کردیم، خوندیم والا نه. بعد چیزی که ما متوجه شدیم اینه که اون سنسور، یعنی دقیقا اون سیم زردی که اون آقای به ما گفت باید بزنیم، میاد میخوره به یه سنسور اینجاست. از این سنسور دستور میره که آب داغ بشه، آسیاب بشه. بعد ما اومدیم اونو باز کردیم، دیدیم که اون قسمت سنسورش، اون سیمش، یعنی الان دیگه داره کنده میشه و طرف با چسبکاری اونو چیز کرده بوده، ثابت کرده بوده. و احتمال خیلی زیاد، یعنی اون دستگاه هم که اونجا بوده اصلا اینا نه قطعه رو عوض کردن، هیچ، یعنی فقط در حدی که یه چسب زده اونو تعمیر کرده. خب اونم سنسور دیگه، سنسور هم بگیر نگیر داره، ممکنه یه بار کار کنه یه بار کار نکنه. بعد دیگه حالا ما چی کار کردیم؟ ما چون از آمازون خریده بودیم، یعنی تنها شانس ما این بود که ما اینو از آمازون خریده بودیم. رفتیم با آمازون صحبت کردیم. آمازون گفتش که شما اینو برای ما بفرستید، ما پولشو، یعنی همون 7200 خورده‌ای که 1.5 سال پیش خریده بودیم به ما پس میده. فیلیپس اصلا گردن نگرفت، همچنان میگه
وقتی زنگ میزنم به فیلیپس میگه این کثیفی شامل گارانتی نمیشه، شما با 1000 لیر بدید که پرداختش کنیم، تمیزش کنیم تا درست بشه. گفتم اگه 1000 لیر دادم درست نشد چی؟ گفت دوباره میاری گارانتی. گفتم اگه گارانتی تموم شد آوردم و بردم چی؟ که دیگه هیچ جوابی ندادن. حتی من چرا انقدر رو گارانتی اصرار داشتم؟ چون که دقیقا همین چای ساز ما که خریده بودیمش از بوش پارسال، قسمت پیچش بعد از مدت ها استفاده یه زنگ زدگی ایجاد شده بود. در واقع نباید اینطوری میشد. چرا؟ چون که ما از آب تصفیه استفاده می‌کردیم و اون زنگ زدگی مربوط به آب نبود. زنگ زدم به شرکت بوش، این توضیح رو دادم بهش، گفتش که باشه میام. اومدن نگاه کردن و دیدن واقعا مشکل داره، نباید زنگ میزد اون قسمتی که خودشون پرچ کرده بودن، پیچ کرده بودن. یه دونه نو به ما دادن، ولی گارانتی فیلیپس هیچ کاری برای ما نکرد. حالا جدا از این گارانتی به کنار، ما متوجه شدیم که این دستگاه عمرش عمر طولانی نیست، چون اولا که ما تقریبا روزی 2 تا از این قهوه میگرفتیم، ولی نسبت به اون خیلی مراقبت میکردیم. یعنی اگه شما ویدیوهای قهوه ساز ما رو دیده باشید میفهمید که ما سر تایم تمیز میکردیم، گریسکاری میکردیم، بعد اصلا چیز خاصی نداره. یعنی کسی که باز کنه متوجه میشه که خب مثلا اینجا یه کامپیوتره، اونجا مثلا یعنی یه برقی میرسه به یه موتور رو شروع میکنه به کار کردن، الان این برقش داره درست کار میکنه، ولی این دستگاه مشکل داره دیگه. یعنی به نظر من اگر شما دنبال یه دستگاه عمرین یا میخواین همیشه استفاده کنیم مثل ما که ما هر روز از این استفاده میکردیم، اصلا فیلیپس گزینه خوبی نیست. یعنی اصلا اون طول عمر رو نداره، چون ما الان 1.5 سال که این دستگاه به مشکل خورده. خیلی های دیگه هم بودن که دستگاهشون اینجوری به مشکل خورده و من اصلا پیشنهاد نمیکنم که این دستگاه رو بخرید و بابتش هزینه کنید. یعنی به درد کسی میخوره که فقط دکوری بذاری یه جا، هفته یه دونه، هفته 2 تا قهوه حالا از این بگیره یا نگیره. در غیر این صورت این عمر اون کاریو که باید برای شما بکنی به عنوان یه قهوه سازی که اون همه پول میدید، چون درسته ما 1.5 سال پیش اینو 7200 خورده گرفتیم، ولی الان حدودا 19000 لیره. مثلا اصلا پول کمی نیست بابت این قهوه ساز باید پرداخت بشه. میخواستم تجربه‌مو باهاتون شیر کنم. شما هم میتونید به بقیه نشر بدید، اطلاع رسانی کنید. اگه شما هم تجربه مشابه دارید یا از قهوه سازای برندهای دیگه استفاده کردید، حتما برای من کامنت بذارید که توی خرید بعدی دقت بیشتری کنم. مرسی که تا آخر ویدیو دیدید. تا ویدیو دیگه، خدا نگهدار و شاد باشید.